در دل اقیانوس، جایی که خط افق با آسمان یکی می شود، غولی فولادی آرام و بیوقفه پیش می رود. ناوی که بیش از آن که یک کشتی باشد، شهری شناور، پایگاهی هوایی و نمادی از قدرت دریایی ایالات متحده است. این سناریو روایتی یکپارچه و دانستنی از ناو هواپیمابر آبراهام لینکن است، از لحظه تولد ایده تا حضورش در مأموریت‌های واقعی، از عرشه پرهیاهو تا اعماق آرام بدنه. داستان از دهه پایانی جنگ سرد آغاز می شود، زمانی که آمریکا به دنبال نسل جدیدی از ناوهای هواپیمابر بود که بتوانند برای دهه‌ها برتری دریایی را تضمین کنند. نتیجه این تفکر کلاس نیمیتز بود و آبراهام لینکن به عنوان پنجمین ناو این کلاس با فلسفه‌ای مشخص ساخته شد: ماندگاری طولانی، قدرت ضربتی عظیم و توان عملیات پیوسته در هر نقطه از جهان. بدنه عظیم ناو با طولی بیش از 300 متر از فولادهای خاص ساخته شده است، فولادهایی که باید هم در برابر فشار آب و هم در برابر تهدیدات نظامی مقاومت کنند. اما آنچه این ناو را واقعا متمایز می کند درون آن نهفته است: دو راکتور هسته‌ای که قلب تپنده آبراهام لینکن محسوب می شوند. این راکتورها به ناو اجازه می دهند سالها بدون سوختگیری در دریا باقی بماند و با سرعتی بالا هزاران کیلومتر جابجا شود. انرژی هسته‌ای آزادی عملی بی‌نظیر به این ناو می‌بخشد. عرشه پرواز صحنه‌ای است که بیشترین توجه را به خود جلب می‌کند. این سطح پهناور محل برخاست و فرود ده‌ها جنگنده، هواپیماهای هشدار زودهنگام و بالگرد است. هر پرواز حاصل هماهنگی دقیق میان خدمه عرشه، افسران پرواز و خلبانان است. در اینجا زمان با ثانیه ها سنجیده می شود و کوچکترین خطا می تواند به فاجعه منجر شود. رنگ لباس خدمه هر کدام معنا و وظیفه‌ای خاص دارد، از کنترل پرواز تا سوخت رسانی و تسلیحات. بال هوایی ناو قدرت اصلی ضربتی آن را شکل می دهد. جنگنده های چند منظوره همگی بخشی از این مجموعه هستند. این هواپیماها می توانند مأموریت‌های متنوعی انجام دهند، از برتری هوایی و حمله به اهداف زمینی گرفته تا شناسایی و پشتیبانی دریایی. ناو با این بال هوایی عملاً یک پایگاه هوایی متحرک است که به اجازه هیچ کشوری برای استقرار نیاز ندارد. اما ناو هواپیمابر تنها به هواپیماهایش متکی نیست. سامانه‌های دفاعی لایه لایه وظیفه حفاظت از این غول شناور را بر عهده دارند. رادارهای پیشرفته، موشک‌های دفاع هوایی و سامانه‌های نزدیک برد حلقه‌ای از امنیت ایجاد می‌کنند. در کنار اینها، ناو معمولاً در قالب یک گروه رزمی حرکت می‌کند. ناوشکن‌ها، رزمناوها و زیردریایی‌هایی که همچون سپری چند لایه آبراهام لینکن را همراهی می‌کنند. زندگی درون ناو داستانی جداگانه دارد. هزاران نفر از خدمه ماه‌ها در این فضای بسته زندگی و کار می کنند. ناو دارای بیمارستان، نانوایی، مراکز تعمیر، آشپزخانه‌های عظیم و حتی امکانات ورزشی هست. هر بخش به گونه‌ای طراحی شده تا این شهر شناور بتواند مستقل از خشکی به حیات خود ادامه دهد. نظم و انضباط ستون اصلی این زندگی جمعی است. در مأموریت‌های عملیاتی آبراهام لینکن نقش‌های مختلفی ایفا کرده است، از حضور در مناطق بحرانی برای نمایش قدرت گرفته تا مشارکت در عملیات‌های واقعی نظامی. حضور این ناو در یک منطقه
پیام سیاسی و نظامی روشنی دارد. توان واکنش سریع و قدرت ضربه در هر زمان، گاهی حتی حضور بدون شلیک یک گلوله هدف اصلی مأموریت است. فرماندهی ناو مسئولیتی سنگین و پیچیده است. فرمانده باید هم یک مدیر باشد و هم یک نظامی با تجربه، کسی که بتواند میان مأموریت‌های رزمی، ایمنی خدمه و نگهداری از تجهیزات تعادل برقرار کند. تصمیم‌هایی که در پل فرماندهی گرفته می‌شوند می‌توانند پیامدهایی در مقیاس منطقه‌ای یا حتی جهانی داشته باشند. در سالهای خدمت آبراهام لینکلن بارها ارتقا یافته است. سامانه‌های الکترونیکی، رادارها و تجهیزات ارتباطی آن بروز شده اند تا با تهدیدات جدید همخوانی داشته باشند. این ارتقاها نشان می‌دهد که یک ناو هواپیمابر پروژه‌ای زنده است که باید همگام با تغییر ماهیت جنگ تکامل یابد. در لایه‌ای عمیق‌تر، ناو هواپیمابر نمادی از دکترین نظامی آمریکا است. دکترینی که بر پایه حضور پیشدستانه، تحرک بالا و قدرت واکنش سریع تأکید دارد. آبراهام لینکلن تجسم این تفکر است، پایگاهی که میتواند به هر نقطه از جهان نزدیک شود و معادلات را تغییر دهد. در پایان این سناریوی دانستنی تصویر کامل می شود. ناو هواپیمابر آبراهام لینکلن نه فقط مجموعه‌ای از فولاد و فناوری، بلکه سامانه‌ای پیچیده از انسان، ماشین و دکترین است. شهری شناور که هم زندگی روزمره در آن جریان دارد و هم تصمیم‌های بزرگ نظامی. داستان این ناو داستان قدرت دریایی مدرن است، داستانی که با هر مأموریت فصل تازه‌ای به آن افزوده می‌شود. با ادامه این روایت می‌توان به جزئیات فنی عمیق‌تری از آبراهام لینکلن پرداخت، جایی که مهندسی در مقیاسی عظیم خود را نشان می‌دهد. سیستم‌های پیشران علاوه بر تأمین سرعت بالا، امکان مانورپذیری این غول دریایی را فراهم می‌کنند. سکان‌ها، ملخ‌ها و سامانه‌های کنترلی به گونه‌ای طراحی شده‌اند که ناو بتواند حتی در شرایط بد جوی نیز عملیات پروازی را ادامه دهد. عرشه پرواز به تنهایی یک سامانه مهندسی شده پیچیده است. منجنیق‌های بخار هواپیماها را در چند ثانیه به سرعت لازم برای برخاستن میرسانند و کابل‌های مهار فرود ایمن را تضمین می‌کنند. هر متر از این عرشه برای تحمل فشار، حرارت و ضربه طراحی شده است. حتی پوشش سطح عرشه ترکیبی خاص دارد تا در برابر حرارت شدید موتورهای جت مقاوم باشد. در دل ناو شبکه‌ای از راهروها، اتاقها و مراکز فرماندهی قرار دارد که کمتر دیده می‌شوند اما حیاتی اند. تیم‌های فنی شبانه روز مشغول نگهداری موتور هواپیماها، سامانه‌های الکترونیکی و تجهیزات تسلیحاتی هستند. این تلاش بیوقفه تضمین می کند که بال هوایی ناو همیشه در بالاترین سطح آمادگی باقی بماند. از منظر اطلاعاتی، آبراهام لینکلن همچون یک گره بزرگ در شبکه جهانی فرماندهی عمل می کند. ارتباطات ماهواره‌ای، لینک های داده و سامانه های رمزنگاری این ناو را به مراکز فرماندهی دوردست متصل می سازند. اطلاعات دریافتی و ارسالی بخشی از تصمیم سازی در مقیاس راهبردی است. در مأموریت‌های طولانی، بعد روانی و انسانی زندگی خدمه اهمیت ویژه‌ای پیدا می کند. برنامه‌های آموزشی، سرگرمی و نظم روزانه برای حفظ روحیه طراحی شده اند. هر خدمه نقشی دقیق و تعریف شده دارد و هماهنگی میان آنها کل سامانه را سر پا نگه می دارد. در نهایت ناو هواپیمابر آبراهام لینکلن را می توان نمادی از پیوند، فناوری و قدرت دانست. حضور آن در هر منطقه صرفاً یک جابجایی نظامی نیست، بلکه بخشی از پیامرسانی ژئوپلیتیکی است. این ناو با تمام پیچیدگی‌ها و توانمندی‌هایش تصویری روشن از جنگ دریایی مدرن ارائه می‌دهد. جنگی که در آن دریا،
هوا و اطلاعات به هم گره خورده اند. اگر روایت را جلوتر ببریم، به نقش آبراهام لینکلن در تمرین‌ها و رزمایش‌های بزرگ می‌رسیم، جایی که این ناو به عنوان محور عملیات مشترک عمل می‌کند. در این رزمایش‌ها هماهنگی میان نیروی دریایی، هوایی و حتی فضایی آمریکا تمرین می شود. ناو هواپیمابر مرکز این تمرین هاست و نشان می دهد چگونه یک واحد شناور می تواند فرماندهی عملیات در مقیاس هزاران کیلومتر را بر عهده بگیرد. در سناریوهای بحران، سرعت واکنش آبراهام لینکلن اهمیت حیاتی دارد. این ناو می‌تواند در مدت کوتاهی به منطقه‌ای دوردست اعزام شود و پیش از استقرار پایگاه‌های زمینی توان هوایی کامل را فراهم کند. همین ویژگی باعث شده ناوهای هواپیمابر به ابزار اصلی حضور پیشدستانه تبدیل شود. گاهی تنها خبر حرکت یک ناو معادلات را تغییر می دهد. نگهداری و تعمیرات ناو خود پروژه‌ای عظیم است. هر چند سال یک بار آبراهام لینکلن وارد دوره‌های بازسازی اساسی می شود، جایی که سامانه‌های نوسازی، راکتورها، بازبینی و تجهیزات جدید نصب می شوند. این فرایندها نشان می دهد که یک ناو هواپیمابر سرمایه‌ای بلند مدت است که برای دهه‌ها خدمت طراحی شده است. از نگاه دشمنان بالقوه، ناو هواپیمابر هم هدفی وسوسه برانگیز و هم کابوسی پیچیده است. ابعاد بزرگ آن شناسایی را آسانتر می کند، اما دفاع لایه لایه و تحرک بالا هدفگیری و انهدام را به چالشی بزرگ تبدیل می کند. به همین دلیل آبراهام لینکلن همواره در مرکز بحث‌های مربوط به جنگ دریایی مدرن قرار دارد. در پایان بندی تکمیلی این سناریو، تصویر ناو روشن‌تر از همیشه است. آبراهام لینکلن فقط یک ابزار نظامی نیست، نمادی از صنعتی عظیم، نیروی انسانی گسترده و تفکری است که دریا را میدان اصلی قدرت می‌داند. داستان این ناو داستان تداوم قدرت دریایی در عصر فناوری است، داستانی که همچنان با هر مأموریت صفحه‌ای تازه به آن افزوده می‌شود. به نظرتون ناو USS آبراهام لینکلن در چند کیلومتری ایران قرار دارد؟ نظرتون رو حتما توی کامنت ها بنویسید.